رونکای یکی دیگه از صداهای غیر طبیعی ریه هست که یک صدای ممتد و نسبت به ویز لو پیچ هستش، یعنی غالبا اصلا به رونکای میگن لو پیچ ویز. اما برخلاف ویز بعد از سرفه ممکنه که رونکای از بین بره. علت ایجاد رونکای به خاطر ترشحات، وجود ترشحات توی مجاری تنفسی متوسط و برونشا هست. به خاطر این ترشحات یک جریان توربولانس ایجاد میشه و رونکای رو ایجاد میکنه. توی حالت ها، توی پنومونی و برونشیت شما رونکای میشنوید. توی حالت مزمن توی COPD، برونشکتازی و سیستیک فیبروزیس. و رونکای غالبا در وسط ریه بهتر از اطراف ریه شنیده میشه. صدای رونکای مثل خورناس و خروپف و اصلا خیلی مواقع با خروپف اشتباه گرفته میشه.